یا حسین. چیه که من هر بار کار حسن رو میبینم، کارهای مختلفشو، منقلب میشم و یه جوری قبطه میخورم به این قلم، به این دست، به این ایده، به این احساس میکنم یه فیلم سازه. من 2 ساعت زور میزنم یه چیزی بگم، این توی یه قاب میگه و این خیلی قشنگه و خیلی قدرت میخواد. من نمیدونم، حتما تو جهان طراحی و نقاشی هستن آدمای مختلف بزرگی بودن و بالاخره مکاتب نقاشی هستش که کارهایی که شده توی این زمینه. من اصلا از اون منظر نمیخوام. من اون حالی که من خودم با کارهای حسن خب متابوده، به اصطلاح مداحی رفته بالا منبری، آخوندی بالا منبری اومده توصیف کرده و توصیف همه ذهنی بوده و منم ذهنی چیزی رو گرفتم از تنهایی حضرت ابا عبدالله تو اون لحظه هایی که مثلا تو اون طوفان چیزه. حسن این رو مجسم میکنه و به قدری قشنگ اینو میگه که من میگم جور دیگه چه شکلیه، چه جور دیگه میشه گفت. شاید تو سینما یا بگم تلویزیون رو تصویر متحرک، خب آقای میر باقری زحمت اینجوری کشیده و با کاراش تقریبا سعی میکنه این رو بگه، ولی حسن در یه قاب میگه و چه قابای زیباییه، چه قابای زیباییه. الان من همین تابلو رو دیدم، این تابلوه، این لحظاتش و این که از آناتومی بدن حضرت ابا عبدالله، این محدود بودن، این که من محدودم به هر چیزی که نشان نمیتونم بدم، نبایدم نشان بدم و بتونم این حال رو منتقل بدم که این اسب ها و این آدم ها و این نمیدونم خیمه هایی که اون ته اصلا یک مرثیه میسازه به چه زیبایی. و این قلم رو باید بوسید، این دست رو باید بوسید و من واقعا رشک میبرم به این قلم که چنین احوالی داره